یادم میاد یه خاطر خودم بگم که اینم جایی نوشتم گویا. روز 11 اسفند 1353 شاه بر صحنه تلویزیون بسیار خشمگین، عبوس و متکبر و ما زندانیان در هشتی زندان 3 و 4 و 5 پای تلویزیون وقت اخبار. صحبت شاه که تموم شد، بیژن یک دوشکچه ابری داشت، همیشه میشست زیرش، میذاشت زیرش و میشست و منم پیش اون نشسته بودم. برداشت و گفت که اینو جدی بگیری، این توبه مری از اون توبه مری نیست. 4 روز بعد و من حک شد روی ذهنم این صحبت بیژن، بوی بد میده، این کلمه بیژن هست در اونجا. 4 روز بعد صبح زود بلنگوی زندان اسامی زندانیان رو میخوانه و 40 نفر حدودن ما رو همه رو میرن زیر هشت، میگن با وسائل، یعنی پس انتقالی هست. میریم و ما رو میفرستند یه اتاق بالای اتاق افسر نگهبان طبقه بالا، همه جمع میشیم در اونجا. بیژن به من میگه که دیدی گفتم، بوی بد میداد و میگه بس خطرناکه. این آخرین دیدار منه با بیژن. صبح روز 15 اسفند 1353 و بعد اون کشتارها و اینا پیش آمد. این نقطه آغاز یک تعرضی است که دستگاه شاه برای معدوم کردن جنبش فدایی آغاز کرده. من بین رستاخیز و سیاست تازه‌ای که دستگاه شاه برای از بین بردن دشمن اصلی در پیش گرفته بات نزدیک میدونه. همونجاست که پیرو همین عزم یا استراتژی نوین هست که دستور قتل بیژن اینا رو صادر میکنه خودشا و پیرو همین استراتژی هست که دستور داده میشه که تا اون زمان، تا اون روز اگر کسی زیر شکنجه فوت میشد مسئول بازجو بود و پاسخگو بود که چرا. و دستگاه حساس بود روی این موضوع. از این به بعد دستور رسمی وجود داره که مسئله عمده ترین مسئله است و هیچ قیدی بر دستان شما نیست، بزنید تا بگن، حتی اگر مردن مسئول نیستید. اولین قتل‌ها زیر شکنجه بعد از این تاریخ اتفاق می‌افتد و ساواک یک استراتژی همه جانبه توأم با نفوذ، توأم با برداشتن قیود شکنجه، توأم با کشتن در زندان علیه سازمان بر عهده میگیره. و موضوعی که تا امروز من تصمیم گرفتم و پیشنویسشم فرستادم
برای آقای تورج اتابکی این بود که نشان بدم که اولا یک همچین چرخشی در سیاست حکومت صرف بی غیر شرط در مقطع رستاخیز رخ داده و فشاری که به سازمان آمده که منتهی به 8 تیر شد ناشی از ارزیابی اغراق‌آمیز و نادرست دستگاه حاکم از تعادل قدرت ها در صحنه سیاست ایران. اون نظری که بیژن ارائه میده که در صورت شکست شدن صدهای استبداد کسی که بیش از همه امکان گرفتن هژمونی داره، سرکردگی داره، روح الله خمینی است، این از پیش روی دستگاه حاکم بر ایران کنار رفته و بر این تصور که خطر عمده از فداییان برمی‌خیزد، لذا فشار عمده باید متوجه فداییان باشه. این ارزیابی به کلی اشتباه و مغایر با واقعیت‌های جامعه ما بود. البته شاید برخی افرادی که از سیاست زیاد نگرفتند یا هوا و هوس بیشتر در سر دارند یا فکر تغییر در واقعیت موجود در جامعه این رو بپسندند و خوششون بیاد که دستگاه امنیت اونها رو به عنوان دشمن اصلی شناخته و این رو نشانه اهمیت خودشون بشناسه، ولی در ذهن من این بیشتر به حماقت یا بی‌تدبیری دستگاه حاکم به پای اونها نوشته میشه یا به پای یک مزیتی برای ما. این هیچ مزیتی نبود، یعنی به زبان دیگه اگر اونها یه همچین حماقتی یا همچین واکنش بی‌تدبیرانه‌ای رو در پیش نمی‌گرفتند شاید سرنوشت ملت ما هم چیز دیگری بود. وحشت عمده اونها از چپ بود و این کلن خطا بود برای جامعه ایرانی. این وحشت منجر به ضربات سال 54 تا 55 میشه که کمر سازمان رو میشکنه و روز 8 تیر برای همه ما در زندان اوین که منتظر تغییر و تحول بودیم در فضای سیاسی کشور، نشانه هایی از تغییر در آمریکا و نشانه های جیمیکراسی داشت نواخته می شد، این صداهاش می آمد که ممکنه همچین تحولی رخ بده، این تأثیر بذاره بر حکومت شاه، یک فاجعه بود و سکوتی سنگین تمام بند رو در بر گرفته بود. من یادم میاد تکیم به دیوار بود و نشسته بودم و سرم میان دستانم و فقط خبر رو شنیدیم و همین یه سامه رو بردند و جسد رو دید و من رو خواستند و عکس رو نشون دادند، عکسی که پیشونی حمید توش داغون بود. تا برگشتیم به بند و خبر رو برای بچه ها گفتیم که آره آنچه که نوشتن روزنامه ها درسته. من همیشه فکر میکنم چقدر حیف که این رفیق نازنین از ایران خارج نشد و تا دیر شد، خیلی زود
پیر شد. اینی که پرسیدین که من تا چند بار زندان بودم و کی آزاد شدم و اینها، من 2 بار زندان بودم. یک بار از 19 بهمن 46 تا 9 آبان 49 و دومی از 8 آذر 50 تا 19 مرداد 56. من حبسم در زندان، در هر دو بار که به دادگاه رفتم در زندان، در دادگاه اول به 3 سال و در دادگاه دوم به 5 سال محکوم شدم. هر دو حبس این همه. به در دوره اول مشمول عفو شدم و 2 سال و 9 ماه کشیدم و بیرون آمدم. دفعه دوم وقتی 5 سالم تموم شد آزادم نکردند و جز زندانیانی که بیمه ارتکاب مجدد جرم بر اونها میره محسوب شدم و 9 ماه بیشتر نگه داشتن تا آغاز سیر آزادی زندانیان سیاسی. اول فرجی های ملی کشار رو آزاد میکردن و منم جز اونها بودم. روز 19 مرداد آزاد شدم. ممنون. تمام.